بسم الله الرحمن الرحیم. درس خود را شروع میکنیم شاگردای عزیز. امروز روز چندم شماست؟ فکر کنم که روز ششم شماست. نوتپد را باز کنیم. روز ششم از MS Win از MS Windows 10 شما هستم و این درس را که شما میخوانین در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر میخوانین و استاد شما که شما را تدریس میکند به اسم امان الله بلخی شما را تدریس میکنه و شماره تماس هم 0799 7403 می باشد و در فیسبوک هم به اسم امان الله بلخی است. و درس را که ما و شما امروز مورد مطالعه قرار میدیم به اسم چیست؟ به اسم سیستم، به نام سیستم انفورمیشن است. و دیگر سعی کنین که سیستم انفورمیشن در نخست باید چیکار کنیم؟ اینمی قسمت ما و شما میاییم چی نوشته میکنیم؟ سیستم. زمانی که سیستم نوشته کردین سیستم انفورمیشن برای شما ظاهر میشه. بالای سیستم انفورمیشن کلیک کنین. سعی کنین که تمام محتویات، تمام هر چیزی که مربوط کامپیوتر شما باشه، اگر پروسس باشه، چی پروسسور باشه، اگر سیستم تایپ باشه، اگر سیستم مانیفکتچر باشه، اگر سیستم نیم باشه، او اس باشه، هر چی که باشه برای شما در کجا؟ در این قسمت معلومات میده که مثلا انستالج مموری چقدر هسته، که مثلا هاردویر و دیگه تمام معلومات رو شما میتونین که از سیستم انفورمیشن چیکار کنین؟ پیدا کنین و بفهمین. و دیگه اگر شما خواستین که درباره یک کامپیوتر معلومات پیدا کنین نوشته کنین DIAG. البته این کار رو در کجا میکنین؟ در رن. این رو انتر کلیک کنید. زمانی که انتر کلیک کردین لحظه منتظر باشین تا که یک پنجره برای شما باشه. زمانی که پنجره باز شد برای شما دقیق معلومات میده که چه قسم این کامپیوتر نیم شما چی است. مثلا اپراتینگ سیستم شما ویندوز 10 انترپرایز 64 بیت است، مثلا تنچی سیستم مانیفکتچرش که است دیل inc.com است و هر آنچه معلومات دیسپلی در مورد گرافیک شما معلومات میده، مثلا درباره ساوند و اینپوت و اتکا. تمام معلومات شما میخواین که بفهمین از رن DXD نوشته کنین. و دیگه امروز ما و شما چی را خواندیم؟ سیستم انفورمیشن را خواندیم و دیگر DXD IAG را هم خواندیم که ای در کجا؟ این رن در رن کامل ای کار را ما و شما اجرا منیم. و دیگر اگر خواستیم که ما و شما ای گپ را بفهمیم در کجا؟ در بالای اینمی چه راست کلیک کنین. بالای از که چیکار کردین؟ بالای پی سی که رایت کلیک کردین میایین در کجا؟ مستقیما در پروپرتیز که آمدین باز تمام از معلومات رو برای شما میگه که مثلا انستال پروسسور چقدر، انستال مموری، سیستم تایپ، مثلا نو پین اند تاچ اینپوت available for this display. اگر کامپیوتر شما یعنی تاچ اسکرین باشه باز د پین اند تاچ باز اینجا یک معلومات دیگه میگه که مثلا میتونین که شما بفهمین که از اونجا که یک کامپیوتر تاچ اسکرین هستن. و این گپ را ما باید نوت کنم که در کجا؟ در بالای پی سی یا در بالای دیس پی سی ما و شما چیکار منی؟ رایت کلیک منی. رایت کلیک. زمانی که رایت کلیک کردیم ما و شما در کجا؟ در پراپرتیز شماره. در پراپرتیز در پراپرتیز شماره باز تمام امکانات معلومات رو برای شما در آنجا میگه. و دیگه
ما شما امروز چی رو میخوانی؟ باید ریسورس مونیتور میخوانی. ریسورس مونیتور. بیا اینم اینجا یک بار. اینجا زمانی که آمدی اینجا نوشته کو یک بار ریسورس، سعی کو که برید دقیقا ریسورس مونیتور پیدا میشه. بالای ریسورس مونیتور کلیک کن. سعی کنین که ریسورس مونیتور برای شما چیکار منم. سی پی یو در نخست اوورویو. در اوورویو برای شما نشان میده که مثلا ایمیج چقدر چی پردازش داره، مثلا چی کار آمونه، چی پروگرام ها در حال رن هسته. همین پروگرام را که ما در حالی که همراهش ریکارد منمونا در حال رن هسته اینجا نوشته میشه. باز دیگه سی پی یو سعی کنین که سی پی یو از چی گرفته شده؟ Central Processing Unit، یعنی انمی سی پی یو ما و شما. درباره سی پی یو معلومات، کدام پروگرام ها در حال رن هسته. مموری به چی ما و شما میتونیم که مموری بگیم؟ سعی کنین به صورت یک گراف پیش مرا. مموری ما به چیز گفتم میتونیم که مموری بگیم، یعنی رم، حافظه موقت رو ما و شما میتونیم که مموری بگیم. تا زمانی که شما یک فایل را ذخیره نکرده باشین، چیکار میشه نکرده باشین در هارد دیسک شما، و چیکار میشه؟ یعنی ذخیره نمیشه. و تا زمانی رم مسئولیت داره که برق بالای شه. که برق خلاص شد دیگه از بالایش دیگه، یعنی کامپیوتر خاموش شد دیگه، رم هم کارش خلاص است دیگه. دیسک خامو فهم نتورک، درباره نتورک دیگه پا که چقدر شما رو معلومات داده میتونه دیگه، یعنی زمینجا شما معلومات بگیرین. خب سعی کنین که سی پی یوزیج اینجا سعی کنین که این سی پی یوزیج داره. سی پی یوزیج یعنی چی؟ مصرف را نشان میدهد. چی؟ ببخشین، مصروفیت را نشان میدهد. چی؟ امی سی پی یوزیج از اسمش پیداستم. خب این بود از ریسورس مونیتور ما و شما. و دیگر درس را که ما و شما باید بخوانیم در چی هست؟ در امینجا در سرچ ما و شما چیکار میکنیم؟ در سرچ اینجا نوشته میکنیم که دیسک، اینجا نوشته میکنیم که دیسک کلین اپ را ما و شما باید بخوانیم. سعی کنین که دیسک کلین اپ را ما یک بار برای شما گفته بودم همچنان و باز هم، یعنی دیسک کلین اپ کار را منه که برای شما، یعنی دیسک شما را کلین من. و دیگر به چه بخوانیم ما و شما که خب سعی کنین که ما و شما سیستم رن را ما و شما خواندیم یا نخواندیم؟ نخواندیم. سعی کنین که در رن شما بیاین در اینجا ما و شما دیسک کلین اپ را خواندیم. و دیگه آل ما و شما در چی رو میخوانیم؟ ما و شما رن رو میخوانیم که در رن کدام؟ رن کامند. در رن کامند ما و شما چی کار کردن میتونیم؟ در رن کامند سعی کنین که اینجا بیاین نوشته کنین mmsys.cpl. این رو انتر کلیک کنین. سعی کنین که بالای چی شما رو مبره؟ دقیقا بالای ساوند کامپیوتر مبره. اینا تمامش کسته یک شارتکت هسته، یک میانبر هسته که شما چی کار کنین؟ میتونین که این از طریق بسیار زود دسترسی به چی پیدا کنین؟ به هر جایی که مثلا نیاز دارین شما. مثلا ما به ساوند کامپیوتر نیاز داشتم، بتونم که ما بالای ساوند کامپیوتر بسیار با سرعت چیکار کنم؟ دسترسی پیدا کنم. خب در رن کامند هم ما شما چی نوشته میکردیم؟ در رن کامند mmsys و .cpl نوشته میکردیم. .cpl این چیز را نوشته میکردیم. خب ما شما یک چی را میخوانیم؟ در سیتینگ میایم اینمی قسمت بالای سیتینگ. زمانی که بالای سیتینگ ما شما کلیک کردیم سعی کنین که
find a setting. گفته که شما چیکار کنین؟ یعنی سیتینگ رو پیدا کنین. سعی کنین اینمینا رو تمام ما شما میتونیم به نام یک اپلیت بشناسیم. یعنی اونا کسا تمام یک اپلیت است. به نام چی؟ به نام اپلیت. سعی کنین که ما و شما بسیار نیاز به چی داریم؟ به شارتکت ها داریم. در کجا؟ ما و شما میایم در رن کامند. میتونیم که در رن کامند که آمدیم اینجا چی نوشته کنیم؟ در رن کامند نوشته میکنیم ما و شما سیستم 32. زمانی که ما و شما سیستم 32 نوشته کردیم در سرچ باکس اینجا میایم چی نوشته میکنیم؟ اینجا علامت ضرب رو میزنیم. زمانی که علامت ضرب رو زدیم باز نقطه میزنیم CPL. سعی کنین اینا تمامش کسته یک شارتکت است. اینا تمام شارتکت های انظامی کامپیوتر intel.cpl disk.cpl تمام از اینا رو آورده. این approvise.cpl اینا رو همه چی رو آورده، اما به صورت یک اکستنشن applet which belong to extension. اینا رو میتونید که شما با اسم applet which belong to extension اینا رو با اسم ای بشناسین. سعی کنین که آلما و شما یک چیره disk.cpl آلما و شما در کجا میم؟ در رن کامند میم نوشتن بکنیم disk.cpl. وقتی که ای را انتر کلیک کنین خواه ما گفتم که main.cpl. زمانی که انتر کلیک کنی سعی کنید مستقیما در بالای ماوس بود که تو میتونی که از اینجا چیکار کنی؟ ماوس خود را تنظیم کنی. و شما میتوانید که از اینجا بسیار زیاد از intel.cpl مثلا time date هر کدام شارتکت ها با اکستنشن خواستین شما میتونین که این زمین قسمت پیدا کنین. شاگرد عزیز درس ما برای امروز دیگه همینجا به پایان میرسه. اونا رو شما میتونین که به نام applet which belong to extension یاد کنین. درس ما همین روز همینجا به پایان میرسه.